مسافر در غربت کرال مای مزراحت خاطر لغمانان اشتام از منت اشتام از منت مسافر در غربت کرال مای مزراحت خاطر لغمانان اشتام از منت اشتام از منت آتن یاد قلب و قیمن ترانه وش نفر مسافر قلامیز کو خدمت عجب خواهی شرفی برتسیل الممت مشهور سمنگانی دلگیر محمد وش نفر مسافر ملک ترکیه دا بس در حال میزد رحم قیل خداوان نچاجیل بلادی کرمای من آنا جان کراسیم کلادی نایلاش بزمان که چکن دسیزی یاد قیلا من آنا هجرزدن فریشان با بغلیز عجب خان مسافر در غربت کرال مای مزراحت خاطر لغمانان اشتام از منت اشتام از منت مسافر در غربت کرال مای مزراحت خاطر لغمانان اشتام از منت اشتام از منت آتن یاد قلب و قیمن ترانه وش نفر مسافر قلامیز کو خدمت مسافر محمد سمنگانی غمگین لال محمد یارم مسافرم چونان خاکی وطنی ما زار ولده ایکی کاز نسم قیل بزرگا یا رب العالمین خاریزار مسافر وطنی دن جدا ای آنا جانی میز بزرگا قنگ دوا کرامیز مشافقت ملکی ترکیه دا بلادی مسافر شغل سگدا برادی تسلا ندو قیب عجب خان بلبل خوش آواز شرفی جنات خان غمگین بو یوری من سزیاد قیلب آنا جان برار میز انشالله نصیب قیل سصفان مسافر در غربت کرال مای مزراحت خاطر لغمانان اشتام از منت اشتام از منت مسافر در غربت کرال مای مزراحت خاطر لغمانان اشتام از منت اشتام از منت آتن یاد قلب و قیمن ترانه وش نفر مسافر قلامیز کو خدمت
مسافر در غربت. عزیزی شتکش این آقالار به ترانه غمگین مسافرlik borasiga o'qildi. Buni farmoyish bergan این آقalaریz har bittasi muhtaram Shoh Muhammad Samangoni, Lol Muhammad Samangoni, Ajabxon Sharaf Samangoni o'z avosiga o'qildi. Buni yozuvchi shoir Aqyor Qunduzi, o'qig'ichi Ajabxon Sharaf Samangoni, lambar WhatsApp Ajabxon Sharaf Samangoni 2090 541 121 30